دو جامعه شناس تاجیک و روس در یک مقاله علمی درباره همایش مهاجران از آسیای مرکزی به جامعه روسیه نوشتند که رفتار هم مهاجران و هم جامعه میزبان سببی به شیوه زندگی در روسیه مطابق نشدن مهاجران است. عبیدالله بهری عنوانجوی اکادمی کار و مناسبت‌های اجتماعی در مسکو و جامعه شناس پالینا آنانچنکووا گفتند یکی از سبب‌های مشکل در خود جامعه روسیه است که میل ندارد با آنهایی که کارهای ارزان میکنند مناسبتی نزدیک داشته باشد. همکارم خیرامان بقازاده این مقاله را خلاصه کرد و در صحبت قبل از برنامه از او درباره سبب‌های اساسی همایش نیفتن مهاجران به جامعه روسیه را پرسیدم. در این مقاله زیر نام مشکلات همایش مهاجران آسیای مرکزی در روسیه که در مجله علمی دانشگاه ملی تاجیکستان به تازگی نشر شده است آمده است سالهای دراز است که مهاجران از آسیای مرکزی جدا از مردم محلی زندگی می کنند، فقط با همدیگر رفت و آمد دارند و با مردم تهجوی زیاد در تماس نیستند. در این حالت به گفته مؤلفان ضرورت آموختن فرهنگ و زبان و عرف و عنعنه‌های کشور میزبان کم می شود که خوب نیست. عین زمان به قول مؤلفان مقاله چنین نوع زندگی مهاجران برای مردم کشور میزبان هم مناسب است، زیرا مهاجران از آسیای مرکزی از جمله تاجیکستان نیروی کاری ارزان هستند، هر گونه کاری سخت و ارزان را انجام میدهند و از این جهت برای مردم محلی مناسبت با این طبقه زیاد مهم نیست. به گفته مؤلفان از بس که هدف اساسی سیاست مهاجرت روسیه جلب کارگران موسمی است، قانونگذاری به همایش مهاجران با جامعه مساعدت نکرده است. بنابر آمارهای گوناگون در روسیه بیشتر از 5 میلیون مهاجر از کشورهای آسیای مرکزی کار و اقامت میکنند، از جمله 1 میلیون نفر از حساب شهروندان تاجیکستان که سالانه 10,000 نفر آنها حق شهروندی روسیه را به دست می آورند. از همکارم همچنین پرسیدم که مطبوعات روسیه که مهاجر ستیزی در مطالب آنها زیاد دیده می شود تا چه حد در کناره‌جویی مهاجران آسیای مرکزی از جامعه روسیه نقش داشته است؟ بله، به گفته مؤلفان مقاله یک سبب دوری جستن آنها از مردم محلی و جدا ماندن آنها از جامعه به گفته مؤلفان مقاله مطبوعات مهاجر ستیز روسیه است که در ذهن جامعه درباره مهاجران تصور منفی آفریده است و از این سبب خود روس‌ها نمیخواهند مهاجران به جامعه روسیه همایش یابند. به گفته حامیان حقوق مطالب رسانه‌های روسیه اکثر وقت مهاجران را سبب تمام بلا و بدبختی ها در کشورشان جلوه میدهند، اگرچه چنین نیست. در مطبوعات روسیه مسئله مهاجران به گفته جامعه شناسان بیشتر سر جنایتکاری آنها و با لحن تبعیض‌آمیز مطرح می شود و نه درباره مثلا راه‌های کاهش دادن قانون شکنی در بین آنها صحبت می شود. در رسانه‌های روسی مهاجران را گروه بیگانگان شبهه برانگیز نشان می دهند که بهتر است آنها را به روسیه کمتر راه دهند و یا اصلا راه ندهند. مؤلفان مقاله علمی با پیشنهاد چند راه همایش مهاجران به جامعه روسیه گفتند هر اقتصادی پیشرفته به دست مهاجران کاری احتیاج خواهد داشت و سخت‌تر کردن سیاست‌های مهاجرت که روسیه حالا پیش گرفته است راه کوتاه مدت حل مشکلات مهاجران است، ولی در آینده دور ممکن است سبب فلاکت‌های اجتماعی و اقتصادی شود. همکارم خیرامان بقازاده درباره مشکلات همایش مهاجران آسیای مرکزی به جامعه روسیه صحبت می‌کرد. گزارش مفصل در این باره به زودی در وبسایت azadi.org نشر می‌شود. سلام، اگر خط و خبر می‌خواهید ما داریم. نوید بامدادی، سرخط خبرها، اخبار تاجیکستان و جهان، گزارش‌ها و تحلیل‌ها. چی می‌گذرد و چرا؟ دانستن فهمیدن است. ضمیمه یا اپ ما را بگیرید.